عرض کردم که به یه عده از آقازاده‌هایی میخوام بپردازم در این برنامه که روح الله زم میتوانست هر کدام از اینها باشه و نخواست و اینها به این دلیل میپردازم که فقط گزارش حال نیست، اینها به هر حال بیان ارزش‌ها و ضد ارزش‌هاست. بخشی از این افرادی رو که معرفی میکنم، یه تعداد چون قبلا یا از بنده شنیدید یا در برنامه های دیگران، ولی قطعا تعدادی رو برای نخستین باره که عرض میکنم خدمتتون. محمد رضا عارف رو که میشناسین، وزیر پست تلگراف تلفن دور اول ریاست جمهوری، خاتمی و معاون اول رئیس جمهور در دور دوم ریاست جمهوریش و رئیس فراکسیون امید در مجلس شورای اسلامی دوره پیش، عضو حقیقی مجمع تشخیص مصلحت نظام و عضو شورای عالی انقلاب فرهنگی. ایشون گل پسری دارن به اسم حمید رضا عارف که اونم احتمالاً میشناسید، متولد 1357، هم سن روح الله زم اگر زم زنده بود. میگوید خود این شخص گل پسر، میگه من از سال 80 تا امروز، یعنی 23 سالگی حداقل 4 شرکت اقتصادی رو اندازی کردم که فعالند. برای مثال در سال 2004 شرکت MTN آفریقای جنوبی رو که در ایران توانست اولین اپراتور خصوصی تلفن همراه کشور ایرانسل را راه اندازی کند و شاید مهمترین پروژه خصوصی سازی در این کشور بوده را به کشور آوردم. در این سن کم افتخار میکنم که توانستم یک شرکت بزرگ و قوی خارجی رو با توانایی های شخصی به ایران بیاورم. توانایی های شخصیش چه بوده؟ من یه چیزی رو اینجا بگم. بالاخره اون کسی که توانایی داشته به این نقطه رسیده، حتما یه استعدادی تو وجودش بوده. این استعدادا بالاخره درس وراثتی وجود داره، ژنی وجود داره. بله، این ژن کاری نداریم که، یعنی پول و امکانات بابا جون که همون موقع که ایرانسل و ایشون آوردن ایران به گفته خودشون، باباشون وزیر پست تلگراف تلفن بود، مسئول برنامه ریزی سازمان برنامه بودجه کشور بود، مسئول برنامه ریزی بود و این ژن خوبی که میگه، برای مثال سریع بخوام بگم، برای مثال در مورد مثلا بچه های محسن رضایی میرقائد دبیر مادام العمر مجمع تشخیص مصلحت نظام چجوری مصداق پیدا میکنه؟ یکیشون میشه مثل روح الله زم، یکی دیگرشون میشه مثل حمید رضا عارف. پسر بزرگتر احمد رضایی میرقائد 22 سالشه که میره آمریکا پناهنده میشه. سال 77 بعد از قطعهای سیاسی پاییز اون سال گفتگوی داشت احمد رضایی با صدای آمریکا. تمام این ترورها و تمام حرکات و تحولاتی که در جمهوری اسلامی اتفاق میفته همه در دفتر خامنه ای تصمیم گیری میشه در موردش، حتی کارهای تروریستی در سایر نقاط دنیا ایشون هستش که تصمیم میگیره با مشورت آقای هاشمی رفسنجانی و در مورد آقای فروهر، در مورد آقای مختاری، در مورد سایر کسانی که به قتل رسیدن با نظر مثبت خودشون بوده و دستور خودشون بوده که اینها رو به یک شکلی بکشن و بعدن اینو بندازن گردن یک سری آدم‌های کجندیش یا تندرو که به یک شکلی از گردن خودشون این موضوع آزاد بشه، در حالی که تمام این افرادی که قاتلینی که برای این موضوع اقدام کردن همه اینا در دست این حکم شرعی داشتن، اجازه داشتن که اگر روزی اتفاقی هم براشون بیفته خودشون رو به کشورهای دیگه برسونن یا در همون ایران بتونن زندگی عادیشون داشته باشن، اما مخفیانه. اون چیزی که الان در دل جوانان هست فقط بحث جمهوری اسلامی نیست، فقط بحث خمینی، خامنه‌ای و اینها نیست، بحث اسلام هست. شاید 4 سال پیش 5 سال پیش برای جوانها فقط بحث جمهوری اسلامی بود، خیلی اعتقاد به اسلام داشتن، ولی امروز بحث از جمهوری اسلامی هم فراتر رفته، بحث به اسلام رسیده و حتی از اسلام هم فراتر، به شکلی شده که اصلا هیچ جوانی هیچ علاقه به هیچ دینی نداره. همه جوان‌ها خواهان یک حکومت دموکراسی همانند کشور آمریکا هستند، حکومتی که در اون مردم بر مردم حکومت داشته باشن، نه یک شخص، نه دیکتاتوری، نه شاهنشاهی، نه رهبری. و مردم ایران من مطمئنم که موفق خواهند بود. جسد احمد رضایی رو در 22 آبان 90 توی یکی از اتاقهای طبقه 18 هتل گلوریای دبی پیدا میکنن.
مثل احمد رضایی در 42 سال گذشته کم داشتیم تو به اصطلاح آقازاده ها. سالهای اول انقلاب بودن فرزندان روحانیون حکومتی که عضو سازمانهای چریکی مخالف حکومت جمهوری اسلامی بودن و کشته شدن. باباهاشون هم یا حکم اعدامشون رو دادن، مثل گیلانی که جای خلخالی شده بود دادستان انقلاب بعدش، یا مثل احمد جنتی همزاد نوح پیامبر نذر کرد که بچه‌شو بگیرن بکشن. اینا یه همچین موجوداتی بودن از اول. ولی عرضم این است که در دو سه دهه پیش، مثلا دهه 70 به این طرف، کمتر میبینیم آقازاده هایی رو که حساسیت نشون بدن به جنایت هایی که هر روز داره اتفاق میفته و پدرانشون در این جنایت ها به هر حال سهیمن، ترجیح بدن رانت بابا جونشون و قرض زدنشون در پول بی حساب دزدیده شده از سفره مردم رو به اینکه چششون رو باز کنن و حساسیت نشون بدن به این وضعیت مردم و به این جنایت ها. روح الله عزم میتونست مثل احمد رضایی نباشه، میتونست مثل داداش احمد رضایی باشه، علی رضایی. معاونت اطلاع رسانی، معاونت بین الملل و اداره کل پژوهش بخش هایی هستند که با ادغام شدن در یکدیگر، محسن رضایی مسئولیت آنها را به پسر خود سپرده و علی رضایی هم اکنون معاون امور بین الملل پژوهش و اطلاع رسانی دبیرخانه مجمع تشخیص مصلحت نظام است. بود البته سال 98 استعفا داد که بشه نماینده مجلس. این پسر کوچکتر از احمد رضایی است، بشه نماینده مجلس نشد. باباش زنش داد به خانواده خمینی، سیده هدا طباطبایی، نتیجه روح الله خمینی، دختر لیلی بروجردی که با موسی صدر هم فامیل میشن. علی رضایی میرقائد که هنوز در دهه سوم عمرش داره سیر میکنه، پسر دوم محسن رضایی، کوچکتر از احمد، عرض کردم که کشتنش، رئیس هیئت مدیره و صاحب امتیاز و مدیر مسئول مؤسسه فرهنگ هنری ملت تابناک ماست که همین سایت پر دغدغه و پروپیمون و پر دروغ البته تابناک و روزنامه تابناک مال همین مؤسسه است. نایب رئیس هیئت مدیره شرکت ایران ترانسفو، قائم مقام دفتر باباشه، یعنی دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام و از این چیزا. بذارین یه مروری بکنیم بر فرزندان مدیران و مسئولان حکومت که روح الله عزم عرض کردم میتونست یکی از همین ها باشه. اگه میخواستیم مرور رو پشت هم میریم جلو، چند تاشون که در اروپا و آمریکان، یکشون نوه آیت الله محمد یزدی عضو فقهای شورای نگهبان. مخصوصا اول این خارجی ها رو میگم چون روح الله هم در پاریس بود، در فرانسه پناهنده بود، حالا اینا که پناهنده نیستن. اینا که نوه آیت الله محمد یزدی که این اواخر هم مرد متاسفانه بدون حساب پس دادن، خانم زهرا تخشید که یعنی دختر محمد رضا تخشید، استادیار گروه روابط بین الملل و رئیس دانشگاه دانشکده حقوق و علوم سیاسی دانشگاه تهران، آقای تخشید با دختر، با سبیه به قول خودشون آیت الله یزدی ازدواج کردن. یکی از محصولاتشون این زهرا خانم، زهرا خانم در دانشگاه حقوق دانشگاه نیویورک فورد هام فکر میکنم بله تحصیل میکنه یا نمیدونم میکرده. به هر حال یه مدت خیلی سر صدا کرد این آدم به خاطر پستای لاکچری از زندگی خوشش که میذاشت در فضای مجازی از مناظر شهر نیویورک. یکی دیگه از این خانم ها لیلا خاتمی، دختر بزرگ حجت الاسلام محمد خاتمی، رئیس دولت اصلاحات به قول خودشون، ایشون در ایران دکترا میگیرن، مهاجر میشن در آمریکا و میشن استادیار ریاضی توی کالجی تو نیویورک.
اینا خرج تحصیلشون و اقامتشون و اینها رو گران هم هست خرج تحصیل در آمریکا. اینا از کجا میارن؟ اون آخوند پنجزاری قبل از انقلاب که نمیتونست بچه‌شو به شهر دیگه بفرسته حتی، که این چپ و راستم بیان ایران و برن و هیچ حس قربت هم نداشته باشن، برخلاف میلیون ها ایرانی گریخته از دست این حکومت ترور. یکی دیگرشون این عزیز کرده ها فاطمه لاریجانی. واشنگتن تایمز در گزارش با اشاره به اظهارات علی لاریجانی رئیس مجلس شورای اسلامی که آمریکا را بزرگترین تهدید برای همه جهان میخواند نوشت دختر علی لاریجانی یعنی فاطمه اردشیر لاریجانی در اوهایو اولین سال دوره رزیدنسی پزشکی خود را در امنیت کامل میگذراند. چقدر شهریش نمیدونم، ولی دانشگاه پزشکی کلیولند خیلی گرونه. واشنگتن تایمز درباره گلپسر معصومه ابتکار هم نوشته عیسی هاشمی دانشجو دکترای دانشکده روانشناسی شعبه لس آنجلس، مادرش که میدونید دیگه کی بوده و اینقدر درباره‌اش صحبت شده که دیگه بگذریم. احسان نوبخت استادیار، یعنی پسر جناب آقای نوبخت، علی نوبخت نماینده پیشین مجلس شورای اسلامی، علی نوبخت برادر من باقر نوبخت معاون رئیس جمهور و رئیس سازمان برنامه بودجه است که احسان و نیلوفر دو تا بچهای علی نوبختن، هر دو در آمریکا عرض کردم هم درس میخونن پول درسشون رو میدن، هم زندگی میکنن لاکچری، هم هر دو سه ماه یه بار میرن ایران و میان. و یکی دیگرشون علی فریدون برادرزاده حسن روحانی است که پدر علی همون حسین فریدون برادر حاج حسن رئیس جمهوره که بهش 5 سال زندان دادن به دلیل مثلا گفتن دزدی و اختلاس و اینا. که باری علی فریدون مهندس در یک کمپانی آموزشی در نیویورک. کلی آدم هم هستن که بردن و میبرن و میخورن و اینا، و همین الان مثلا باباهاشون یا عموجوناشون یا داییجوناشون اینا همین الان لزومن کاری نیستن. خیلی هاشون نماینده مجلس بودن که همیشه میگم زور میزنن اینا برن تو مجلس، بعد براشون کلاس آموزشی میذارن که قوانین چیه و در مجلس اصلا نماینده یعنی کی و چی کار باید کرد و اینا. دلیلش همینه. ببینید یکیشون توی یک برنامه هم گفتم پوستین دوز در سال 1188 زمان احمدی نژاد شد مدیر عامل گروه قدرت‌سازی سایپا. پوستین دوز در کنار علی اکبر جوانفکر، محمد شریف ملکزاده، امیررضا بقایی، محمد رضا رحیمی، عبدالرضا داوری، عباس امیریفر از یاران نزدیک و عوامل اسفندیار رحیم مشایی رئیس دفتر ریاست جمهوری وقت در دولت احمدی نژاد بود. بعد از برکناری از مدیر عاملی سایپا بلافاصله میشه مدیر عامل شرکت ملی مس. بعد در آخرین روزهای کاری دولت احمدی نژاد به اتهام خروج غیرقانونی پول بازداشت میشه، روانه زندان میشه، در اوایل دی ماه همون سال با قرار وثیقه آزاد میشه. این باباش. خب گلپسرش که عارف پوستین دوز در لاس وگاس ساکنه، وقتی بچه دبیرستانی بود همون باباش فرستادش آمریکا برای مثلا تحصیل علم، و داریم میبینین دیگه کامارو و چه میدونم اینا. بله بله. احسان تحیری که داره با بوگاتیاش به ریش مردم ایران و جوانای همسن و سال خودش میخنده، رفته کالیفرنیای آمریکا، احتمالا بعد از اینکه بوگاتی مخصوص بیژن طراح در گذشته رو به 1,700,000 دلار خریده، فقط یکی از این ماشینا این عکسو گرفته. احسان جون گلپسر گروبان شمسعلی تحیری است که بعد از انقلاب شد سردار علی تحیری، مالک صرافی ارز ایران، که تو این چند سال اخیر پایین بالا رفتن قیمت ارز اینا ارتباطشون با شرکت‌های پتروشیمی خیلی زیاده و چه میدونم چقدر بگم اینا در آوردن
از طریق این صرافی با انتقال مثلا ارز و خب ارز دزدی هم که قاچاق ارز هم که تو ایران یکی از رایج ترین قاچاق ها در میان مسئولان جمهوری اسلامی و اطرافیانشون. سید مهدی صدر ساداتی روحانی افشاگر جوان نوشته با مایه طنز، البته نوشته سرداری که از ارتش شاهنشاه به سمت انقلابیون برگشت و در سال 1399 درگذشت، یعنی علی تحیری، ایشان در صنعت پتروشیمی، مواد غذایی، ساختمان و خصوصا در صنعت صرافی وارد شد و گرچه توفیق شهادت پیدا نکرد و در جبهه جنگ درهای بهشت بر او باز نشد، اما در زمینه اقتصادی و معیشت به بهشت دنیایی نائل شد. شمسعلی یا همان سردار مصطفی تحیری یا علی تحیری در کناره، نمیدونم عکسشو با رفیق دوست نشون دادم یا نه، من سرم پایین بود ندیدم، مثلا اینا در کنار سردار محسن رفیق دوست یه عکسی داشت که خیلی جالب بود. اینا محافظان خمینی بودن، خود دوتاشون وقتی که خمینی از پاریس آمد به فرودگاه مهرآباد و بعد با ماشین آوردنش بهشت تهرا، اینا هر دو رفیق گرما به گلستان محافظای اون بودن. کانال مکتوبات که استوریای مهدی صدر ساداتی رو منتشر کرده چند تا عکس از زندگی لاکچری و ثروت بی حساب این سردار حافظ ارزش‌های انقلاب اسلامی رو زده که دارین می‌بینین و نوشته این پسر اون سردار کنار سیدحسن خمینی و علی شمخانی. نوشته اینا همه عکس‌های زندگی خاندان تحیری است، از کاخ لواسان تا ماشین‌های میلیاردی با جت‌های شخصی و وضعیت ارتباطات خاص سیاسی با گروه‌های برخوردار از همه چیز. سردار تحیری، سردار ساده سپاه، چطور و از چه طریقی به چنین ثروت هنگفتی رسید؟ این ثروت‌ها چه نسبتی با انقلاب اسلامی داشت؟ اصلاً چرا انقلاب کردیم؟ یکی از گلپسرهای امام بسر حمید یزدی است، دایی زهرا تخشید نوه آیت الله یزدی که گفتم نیویورکه. حمید یزدی هم ثروت داره چون افتاده به جون جنگلای شمال، هم قدرت داره چون امام بسر آخونده. یزدی رئیس امامی نزایی در زمان تصدیه خودش مجددا نامه یزدی رو می‌نویسه که عاجز واقعی فروزش حمیدمان بیکار است، ترتیبی اتخاصم رایی که از جنگل های شما جهد سادراتشو برمن گرده. آقای حمید و آقای یزدی پسر آقای یزدی رو این کل رو ده یاسد اوگه ازدانی رو اون وقت در و جنگل های شما رو به تاراج بردن درفتن نستادش هست. بعد این حمید آقای یزدی حجت الاسلام ببخشید به جای باباش میره رو صندلی نمایندگی مجلس خبرگان میشینه. همینطوری هفتمین اجلاسیه دور چهارم مجلس خبرگان رهبری حدود ساعت 8:40 دقیقه صبح روز سه‌شنبه با تلاوت آیات چند از قرآن کریم آغاز شد. یکی از نکات قابل توجه در این جلسه غیبت آیت الله محمد یزدی بود، البته فرزند ایشان در این جلسه حاضر بود. رئیس مجلس خبرگان مهدوی کنی بود اون موقع. در این باره گفت حتما باید این ابراز تأسف را بکنیم که آیت الله یزدی نمیتواند در این جلسه شرکت کند و البته فرزندشان در اینجا حضور دارند. فرزندشان چه کارن که تو مجلس رو صندلی باباشون نمایندگی میشینن؟ ایشون هم تو انتخابات مجلس خبرگانتون انتخاب شدن، جز اینکه با رانت باباشون که از یاران صدیق امام خمینی بود چند تا کارخونه چوب دارن، با بدبستون با خانواده نور مفیدی نماینده رهبر معظم در استان مازندران، همه چیشون کشکه ها، یعنی وقتی میگیری میبینی آخونده تو حجره نشسته داره صحبت میکنه. این یعنی به جای اینکه تو مجلس مثلا ببینین این آدم سید مصطفی نور مفیدیه، این قولتشن امامه بسر. سید مصطفی نور مفیدی شبکه های متعدد در گرگان تأسیس کرده و مزنون به جنگلخواری در این استان. رئیس هیئت مدیره بنیاد نور گرگان، عضو هیئت مدیره مؤسسه فرهنگی میرداماد گرگان، عضو هیئت مدیره شایان راه گلستان، عضو هیئت مدیره کیمیا روکش گرگان، عضو هیئت مدیره تخت فشرده ممتاز گرگان، همه اینا محصولات چوبای جنگلیه که اینا میرن، عضو هیئت مدیره کارخانجات خوراک دام و طیور گرگان،
اون ریش سفید باباش این جلوی خودشه، اون یه ریش سفید نماینده ولی فقیه اینم خودشه، اینم گل پسرشه. گل چه گلی. ببینید زن آقا مصطفی، حاج آقا مصطفی، چه میدونم، نور مفیدی کیه؟ الهام موحدی. اون کیه؟ اون آبجی علیرضا موحدیه. علیرضا موحدی که پسر رحمت الله موحدی، رئیس سابق اتاق بازرگانی استان گرگان. همشون با دور هم. علیرضا موحدی که از ابر بدهکاران بانکی است در پرونده بانک سرمایه، از کشور فرار کرده است. میگن 16000 میلیارد تومان، بیش از 16000 میلیارد تومان رقم اختلاس و دزدی در بانک سرمایه است و محمد رضا جهانبانی از متهمان اصلی این پرونده است. در شرکت ساختمانی اقامت با دو نفر دیگه شریک بوده. کیه؟ عمار صالحی، پسر سرلشکر صالحی، فرمانده پیشین ارتش. این کمترین مو نداره، این بر عینکی چیز عمار صالحی، اون وسط هم که باباشه، اونم که محمد شریعت مداری، آشنای خاص و عام. بله، یکی از این شرکای آقای محمد رضا جهانبانی از متهمان اصلی دزدی بانک سرمایه، یکشون همین عمار صالحی و یکی دیگه پسر محمد علی جعفری، فرمانده پیشین سپاه پاسداران، محسن جعفری نجف آبادی. ببینید شبکه های شرکتی این دوتا گلپسر، دو شرکت ساختمانی اقامت و اقتصاد ژرف آرمانی است که با پسر سردار حسن پلارک، دستیار قاسم سلیمانی در نیروی قدس سپاه، شرکت بازرگانی کاسپیان آتی سبا رو زدن. فرصت نیست که من تک تک این شرکت ها رو بگم، چند تاشون سوریه، فقط داره پولشویی و قاچاق ارز استفاده میشه. اینا گلپسرهای فرمانده سابق ارتش و سپاه رو هر کدوم 10 سال زندان براشون بریدن، اما هیچ کس ندانست که اینان کجا هستند. یکی از انتصابایی که مربوط به همین گلپسراست که آدم نمیدونه واقعا بخنده یا گریه کنه، انتصاب نوه کسی است که میگفت نوروز باید حذف بشه از تقویم. نوه این میشه مدیر کل امور استانهای سازمان میراث فرهنگی. ظهیر مطهری، نوه آیت الله مطهری، برادرزاده علی مطهری، طی حکم از سوی حسین انتظامی معاون مطبوعاتی وزارت ارشاد به سمت سرپرست اداره کل مطبوعات و خبرگزاری های داخلی منصوب شد. چند سالشه؟ 35 سالشه. سرپرست اداره کل مطبوعات و خبرگزاری های داخلی. تجربه کار این گلپسر چیه؟ سال 92 شده بود مدیر کل امور استانهای سازمان میراث فرهنگی. چرا؟ چون بابا بزرگش بعد و بیرا میگفت به مردمی که نوروز رو برگزار میکنه و میراث فرهنگیشون رو پاس میدارند. 40 سال بعد نوشو میکنن مدیر کل امور استانهای سازمان میراث فرهنگی کشور. روز اول فروردین ما هم نهداد. بین روز اول فروردین و روز دوم فروردین و سوم و چهارم و سیزدهم و چهاردهم و پانزدهم میشی. ما از این نهت بخیم خارج رسیم چه باید بکنیم؟ بریم بیرون، سبزار بریم، گره بزنیم از نهتی خارج رسیم؟ با سمن و پختن از نهتی خارج رسیم؟ با سبزه ها را در روز 13 از خونه بیرون ریختن از سبزی خارج رسیم؟ بیچاره. خب جناب ظهیر مطهری که شدن مدیر کل امور استانهای سازمان میراث فرهنگی و شدن سرپرست اداره کل مطبوعات و خبرگزاری داخلی، نوه همین از آیت الله مطهری هم که شنیدین لحن و بیان و کل فرمایشاتشون و ادبیاتشون همه چون. از این آیت الله زاده ها یه نمونه دیگه بگم و بگذرم. حامد مجتهدی تهرانی،
نوه آیت الله مجتهدی تهرانی، زمان شهرداری قالیباف 25 سالش بود، شد شهردار منطقه 6 تهران. چی کاره بود؟ تجربه مدیریتی، تحصیلات، چی کاره بود؟ رپر بود، خواننده رپ بود. آیت الله مجتهدی تهرانی از دوستای خانوادگی رهبر معظم بودن، ایشون که البته مردن متاسفانه. سالها ایشون به گلپسرهای آقا امام خامنه‌ای درس میدادن که الان میبینید دورش رو حلقه کرده بودن، نشسته بودن. نوه خواننده رپ بوده، گفتن دست بردار این قرتی بازی ها، برو شهردار بشو، میذاریم شهردار نایه شیش تهران. خب فرصت بسیار کم داریم، من از بسیاری از اینا میگذرم، میریم سراغ چه وقت داریم؟ 3-4 دقیقه. خب میریم سراغ بله محمد حسین چمران. محمد حسین چمران گلپسر مهدی چمران، رئیس سابق شورای شهر تهران، که از مهر ماه سال 94 به سمت سرپرست معاونت معماری و شهرسازی شرکت نوسازی عباس آباد منصوب شد. چرا منصوب شد؟ یاشار سلطانی در یادداشتی در معماری نیوز نوشت که به دلیل همین یادداشت هم میرن از قالیباف و مهدی چمران از یاشار سلطانی شکایت کردن و معماری نیوز و هستن از این داستان ها. نوشت که پسر مهدی چمران متولد سال 66 در مهر 94 به عنوان سرپرست معاونت شهرسازی شرکت نوسازی عباس آباد منصوب شد. این انتصاب فقط یک ماه قبل از حسابرسی شرکت اراضی عباس آباد در صحن غیرعلنی شورای شهر تهران انجام شد، شورایی که ریاستش رو مهدی چمران بر عهده دارد. دیگه پیدا کنیم پرتغال فروش شد دیگه، میخواستن از حسابرسی کنن از اراضی. یعنی ببینید دو سره سود میکنن، هم به گل پسرشون که قطعا شایستگی ندارد، شو این همه آدم شایسته در ایرانن، به شغل نون آبدار میدن، هم کل اراضی عباس آباد رو تو چنگ خودشون میگیرن. من در این فرصت کوتاه دوباره ببینم به چند تا از اینا میرسم. به محمد حسین حجازی اجازه بدیم بپردازیم. علی اصغر حجازی یکی از قدرتمندترین آدم های بیت رهبر معظم، گلپسرش محمد حسین حجازی در 19 سالگی به عنوان 19 سالش مدیر عامل مؤسسه تحقیقاتی دانشگاه علوم پزشکی تهران و در با مدرک دیپلم در 20 سالگی به عنوان دبیر اجرایی ستاد نمایش چهره های ماندگار، در سن 21 سالگی به عنوان واقعا توهین به چهره ماندگار، در سن 21 سالگی به عنوان عضو شورای راهبردی گروه اجتماعی شبکه 2 سیمای آقایون، یعنی باباش از طریق این گل پسره که میاد شبکه 2 سیما رو کنترل میکنه و گروه اجتماعیش رو کنترل میکنه. همین گل پسر ممد حسین حجازی در 31 سالگی میشود مدیر عامل و عضو هیئت مدیره شرکت نوسازی عباس آباد، همون نوندنی مهدی چمران رئیس سابق شورای شهر تهران. همون سال ممد حسین حجازی می شود شریک شرکت مشاوره آبادگران بهین تدبیر که با وزارت ارتباطات هواپیمایی هما و یه سری شرکت های معظم دولتی و غیر دولتی کار میکنه و یه شرکت شرخری بدهی های بانک ها رو میرن وصول میکنن، درصد چو بر میدارن. عضو هیئت مدیره شرکت شرخریه که اتفاقا بزرگترین آنهاست، اندیشه بهساز بانک ملت. حضور محمد حسین حجازی با مدرک کارشناس مدیریت فرهنگی در این شرکت که فعالیت حقوقی دارد عملا دلیلی جز استفاده از رانت سیاسی و امنیتی باباش در دفتر رهبر جمهوری اسلامی نمیتونه داشته باشه. خب فرصت چقدر داریم؟ میریم سراغ انتخابات شورای شهر تهران بود سال 93. ببینید این گل پسرا همه جمع بودن و روح الله زمان میتونست تو جمع همینا باشه، هم سناش دقیقا، متولدای 57. پسر محمد رضا عارف، پسر محمد نهاوندیان، برادر اسحاق جهانگیری معاون اول رئیس جمهور، برادر علی فاضلی رئیس اتاق اصناف، برادر عباس عراقچی مذاکره کننده هسته‌ای، داماد محمد شریعت مداری هادی رضوی، برادر سعید حجاریان تئوریسین اصلاحاتشون. اینا همه چون از به ویژه در دهه 90، یعنی با نسل سوم بعد از انقلاب، با این گلپسرا اینا تمام تلاششون اینه که بخش خصوصی رو به اصطلاح در چنگ خودشون بگیرن، برای همین میرن تو اتاق بازرگانی نامزد میشن، میخوان اونجا کله گنده بشه. روح الله زم هم میتوانست یکی از اینها باشد،
و نخواست. بریم پرده آخر. الان دارن چقدر میدن؟ آقای محمدی میگفت من که رئیس سازمان شدم ایناست ماهی یا سالی 3000 تومان میدادن. گفت من خیلی مدیر قویی بودم که ضرب در 10 کردن، گفتم 30000 تومان بگید. مغازه صفایی وقت داره طرف ماهی 30000 تومان میده. واقعا تو میشه؟ من طلبه تو نه تو تو آمو این کاری کن اون این کاری کن. برادر من میخوام امام قوم باشم. من میخوام لشکر داشته باشم بزنم تو دهن آمریکا خرج کنم. بعد با این شهری من میتونم لشکر بسازم. با این وقت من میتونم این کاری بکنم. تئوری رو اصلا از بد جایی داریم شروع میکنیم. من یه سالی اول کاری پرسیدم. گفتم 14 تا معصوم دارم. یک کدومشون فقیر نیست. پول دارن، میلیاردرهای زمانشون هستن. اینم متولد 57 میدونید. روح الله عزم میتوانست به جای این هم باشد و مثل بقیه گلپسرا لعنت اکثریت جمعیت 85 میلیونی ایرانو که در رنج زندگی میکنن همراه خودش داشته باشه. شب و روزگار خوش.